كتبنا صفحة المجد التالي أيها التاريخ ربنا قد رجعنا بالجليل بالدماء قد كتبنا صفحة المجد التالي. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و سلام علی حبیبنا و مولانا رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. سلام و صد درود خدمت شما عزیزانی که ما را همراهی میکنید در نامه‌های جاویدان تا شما هم بشید ستاره درخشان در آسمان بشریت. عزیزان، امروز میخوایم از یک انسانی حرف بزنیم که واقعا نمونه بود. انسانی که نشون داد که خداوند متعال وقتی به انسان یک استعدادهایی میده، همه ما استعدادهای خداوند به ما داده، استعدادهای افراد مختلفه. گمان نکنیم هیچ وقت که استعداد فلانی از من بیشتره، اون نمیدونم در یک زمینه خاصی استعداد داره، خیلی آدمی قلدر و پهلوونه، من فقط میتونم زیرک و باهوش باشم، اون نمیدونم سخنور خوبی هست، اون فلان. در هر زمینه، هر استعدادی که خداوند متعال به بندش داده یک نعمت بزرگه. کل میسر لما خلق. هر انسانی برای اون چیزی که خداوند اون رو خلق کرده برای اون استعدادایی توش داده. الان نیاز هست که این استعدادا رو کشفش کنه، در خودش بشناسه، بارورش کنه، در همون زمینه فعالیت کنه. خودش رو با دیگران قیاس نکنه که فلانی در این زمینه موفقه، خب من شاید در زمینه دیگری موفق باشم، در یک مورد دیگه من بتونم کاری بکنم که از افراد دیگه بر نمیاد، افراد دیگه باز در زمینهای دیگه کاری میکنن که از من بر نمیاد. پس این استعدادهایی که خداوند متعال در ما گذاشته، اینها رو باید شناسایی کنیم و اونها رو به کار بگیریم در خدمت رسیدن به هدفمون و به رضایت الله تعالی. امروز میخوایم در مورد یه جوان مردی سخن بگیم که میشه اون رو اسمش رو گذاشت وزیر اطلاعات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، کسی که تمام اسرار بسیار مهم پیامبر رو در سینه داشت. حذیفه ابن الیمان. حذیفه ابن الیمان اصلا نمیشه گفتی آقا ایشون یا میشه گفت مهاجره، بله مهاجر است، میشه گفت انصاریه، بله انصاری است. از جمله افرادی بود که هر دو صفت زیبا و هر دو مکانت بسیار والا رو میتونست صاحبش باشه که حتی خودش از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پرسید که من انصاری ام یا مهاجرم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که چی میخوای باشی؟ اگر میخوای انصاری باشی انصاری، اگر میخوای مهاجر باشی مهاجری. گفت پس من انصاری باشم. این حذیفه چرا اینطوری شد؟ چون که اصلا پدرشون الیمان اهل مکه بود. در مکه مشکلی پیش اومده بود، یه دعوای منافی، و بعد ایشون فرار کرده بود رفته بود به مدینه. در مدینه مدتی موند و همونجا ازدواج کرده بود و همونجا حذیفه به دنیا اومده بود. بعد از اون این مشکلی که در مکه بود برطرف شده بود و رفت آمدش به مکه باز شروع شده بود. از در سیره ما داریم که 10 نفر از عبس اومدن با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بیعت کردند و اسلام آوردن. الیمان یکی از اونا بود. بعد از اون خب همسرش هم مسلمون شده بود، حذیفه هم در یه خانواده اسلامی به دنیا اومده بود، بعد مسلمون شده بود و بسیار پسر زرنگ و باهوشی بود. خیلی هم بعد از این که اسلام سر زبانها افتاد، حذیفه با شوق و اشتیاق رفت به مکه برای ملاقات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم. واسه اینه که هم میشه گفت که انصاری هست که اهل مدینه هست و از پیامبر و یارانش استقبال کرده، هم مهاجره که رفته در مکه مسلمون شده و هجرت کرده به سوی مدینه. و ایشون چون سایه در کنار پیامبر اکرم بود، همیشه با پیامبر بود و خدمت آن جناب صلی الله علیه و سلم رو میکرد. جالب اینجاست که با وجود این نتونسته بود در بدر شرکت کنه. حکایت اینطور بود که خودشون با پدرشون با برخی داشتن از مکه می اومدن که برن مدینه. در مسیر خب مسیر لشکر مکه هم حرکت کرده بود، اونها رو دستگیر کردن. آقا چیه؟ کجا؟ گفت ما میریم مدینه. نه خیر، شما میرید تا با سپاه محمد به جنگ ما بیایید. آقا ما داریم میریم مدینه.
ازشون عهد و پیمان گرفتن، اینا رو اسیر کرده بودن. بعد بهشون عهد و پیمان گرفتن که نه شما میرید مدینه، اگر با سپاه محمد نمیشین. اینا هم عهد داده بودن، قول داده بودن، آزادشون کرده بودن. اومدن وقتی پیامبر رو تو مسیر دیدن گفتن که یا رسول الله همچین موردی به پیش اومده. گفت قول دادید؟ بله. فرمودن که پس خلاص ما به قولمون، به عهدی که با اونها بستیم وفادار میشیم و خداوند متعال ما رو کمک میکنه بر علیه اونها. خیالتون راحت باشه. و پیامبر بهشون اجازه ندادن که در زمره لشکریان بدر باشن. این بود که در بدر شرکت نکردن. اما در احد هر دوتاشون بودن، هم حذیفه بود هم پدرشون. قصه احد باز یه قصه عجیبی بود. یمان پیرمردی بود. یمان و ثابت رو پیامبر اکرم، ثابت ابن وقش رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و وقتی رفتن به احد، اینها رو گذاشته بودن داخل شهر مسئول باشن رسیدگی به خانم ها و بچه ها و انسان هایی که پیرمردا و پیرزن که توان حرکت نداشتند و در مدینه بودن. خب اینا مواظب اونا باشن، نگهبانی اینا باشن. خب پیامبر و یاران رفته بودن به احد. بعد از اون حادثه احد شده بود و اینا. یمان به دوستش ثابت گفت ببین ثابت، من و تو دیگه زوار در رفته ایم، بین من و تو و قبر یه قدم که بیشتر نیست، حیفه که اینجوری بمیریم و بریم بابا جنگیم آخر عمری، شاید خداوند متعال شهادت رو نصیبمون کرد. اینا اومدن در وقتی اومدن که دیگه احد به هم ریخته شده بود. مسلمان ها در مرحله اول پیروز شدند، دشمن فرار کرد. بعد از اون خالد شبیخون زد از پشت به مسلمان ها، لشکر فراری مشرکان برگشت، مسلمان ها تو منگنه قرار گرفتن. در حالی بودن که دیگه الان کنار هم نبودن. یکی اسلحه‌شو گذاشته بود یه جایی داشت استراحت میکرد، یکی داشت غنایم جنگ میکرد، یکی داشت بگه عزیزی که ضربه زده شده بود به اون کمک میکرد، به زخمی ها کمک میکرد. یعنی همه مسلمان ها پراکنده بودن دیگه، فکر نمیکردن که جنگی دوباره صورت بگیره. در این اصلا بود که یمان هم رسیده بود دیگه. الان همه چیز به هم بود، کسی رو نمیشناخت. و یهو حذیفه صدای باباشو شنید، صداشو باباشو شنید در حالی که چند نفر از مسلمون ها از این ور اون ور اون رو محاصره کرده بودند و میزدن بزن. این داد میزد از دور که آقا بابام مسلمونه. کسی حرفش رو نشنید. در اون چخچق شمشیرها و یهو گردن یمان زده شد و جام شهادت رو سر کشید، اونم به دست مسلمون ها. فاجعه بسیار سختی بود برای مسلمون ها و برای حذیفه به خصوص. بعد از معرکه وقتی حکایت رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم یاران شدیداً تأسف خوردن و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از دیه این یمان رو میخواستن به حذیفه بدن. گفتن نه پدرم به آرزوی شهادت اومده بود و خداوند هم شهادت رو نصیبش کرد. خدایا بار الها تو رو گواه میگیرم که من دیه پدرم رو، خونبهای پدرم رو بخشیدم به مسلمون ها. و این خب جایگاه حذیفه رو تو چشم پیامبر که خودش اصلا عزیز بود عزیزتر کرد. حذیفه از ویژگی هایی که داشت بسیار انسان زرنگ و باهوشی بود و بسیار حاضر جواب و رازدان. این مهمترین صفاتی بود که برای پیامبر مهم بود و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به همچنین فردی نیاز داشت. در مدینه منوره، مدینه خب یک شهر پر تلاطم و بحران سازی بود، چرا که مسلمان ها هم بودن، منافقا هم بودن، یهودیان هم بودن. پس الان هر لحظه امکان این هست که منافقان با یهودیان یک توطئه‌ای بندازند و یک مشکلی درست کنند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خب منافقان رو میشناخت، از وحی به الهی به پیامبر معرفی میکرد منافقان رو. و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تنها کسی که اسمهای منافقون رو به اونا داده بود حذیفه بود. حذیفه نام تک تک منافقون رو میشناخت. وظیفه‌اش این بود که از دور منافقان رو زیر چشم بگیره و اونها رو ببینه که چیکار میکنن که نکنه اینها با یهودیان یک توطئه، یک مشکلی رو برای سرزمین اسلامی و برای دولت اسلام و برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بسازن.
این بود که همیشه اونها رو زیر نظر داشت. یکی از صحنه‌های بسیار زیبایی که از اینجا درس میگیریم که خداوند متعال احیانا به من و توی انسان یک فرصت طلایی میده که در اون فرصت طلایی ما باید ثابت کنیم به خدامون که مرد میدونیم. این فرصت طلایی به حذیفه در خندق داده شد. در غزوه خندق، غزوه بسیار بسیار خطرناکی بود برای مسلمان ها. 10,000 نیرو به مدینه یورش برده بودند، یعنی بیشتر از ساکنان خود مدینه، و پیامبر و یاران به مشوره سلمان فارسی خندق زده بودند و 1 ماه این جنگ روحی روانی جریان داشت. بسیار جنگ سختی بود، سختیش بیشتر در اون جنگ معرکه‌ای که نبود، اما فشاری که روی مسلمان ها بود. از یک طرف لشکر بزرگ کفار و از پشت سر هم یهودیان که با اونها هم دست شده بودند. بعد از 1 ماه سختی، خب روزهای بسیار سختی رو مسلمان ها گذاشتن، سرشون گذشت. سردی بود، این فشار نفسی و روحی بود از هر دو طرف. نمیدونم منافقان و توطئه هاشون با یهودیا و با مشرکان اینا بود، تا اینی که یک شب بسیار سختی بود، شب بسیار تاریک که حتی صحابه میگفتن انگشتای دستامون رو نمیدیدیم، بسیار سرد و صحابه هم گرسنه. یه طوفان بسیار شدید رو خداوند متعال فرستاده بود تا همه چیز رو به هم میزد. در این اثنا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم یاران رو میپالید، اومدن یک جوونی که دراز کشیده بودن گفتن شما کی هستین؟ در تاریکی پیامبر نمیشناخت. گفتن که من حذیفه‌ام. گفت حذیفه بلند شو، من دنبالتم. حذیفه جان برو اونور خندق، برو در بین سپاه کافران و ببین اونجا چه خبره، اینا چه نقشه‌ای دارن میکشن. البته مواظب باش هیچ کار دیگه نکنی ها، نکنه که اونجا جنگی به راه بندازی و کسی رو بزن. حذیفه هم در اون سختی، گرسنگی، سردی، اون طوفان بلند شد. وقتی که بلند شد که حرکت کنه، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم براشون دعا کردن. به برکت دعای پیامبر خود حذیفه میگه که من دیگه هیچ سردی رو احساس نمی‌کردم، گرسنگی رو احساس نمی‌کردم، انگار که در اون تاریکی راه رو هم می‌دیدم. میگه رفتم تا رسیدم به داخل سپاه کافران. داخل سپاه کافران خب ابو سفیان هم سرکردهشون بود. ابو سفیان هم بسیار انسان زیرکی بود. این وضعیت رو که دیده بود خیلی ترسیده بود و دید که دیگه اینجا طاقت موندن نیست. اما خب در این فضا امکان داره که هم جاسوس های پیامبر اینجا اومده باشن. خب داد کشید که های مردم، من میخوام یه چیزی بگم اما مواظب باشید که کسی بیگانه‌ای در بین ما نباشه که تصمیم نهایی رو بگیریم. خب حالا یه کاری بکنید، هر کسی بغل دستیشو اسمش رو بپرسه که بدینی که همه خودی هستیم، تا کسی بیگانه‌ای نباشه که اسرار ما رو به دشمن نرسونه. حذیفه وقتی این حرف رو شنید دیگه دید که بسیار خطرناک شده، اما از زیرکی و باهوشیش فوراً کسی که دست راستش بود دستشو گرفت. آقا تو کی هستی؟ گفت من فلانی فرزند فلانی. دست رو چپیشو گرفت. تو کی هستی؟ گفت من فلانی فرزند فلانی. گفت ابو سفیان حرفتو بزن، کسی بیگانه در بین ما نیست. به این صورت تونست اونجا دیگه این شک و شبهه رو برطرف کنه. ابو سفیان گفت بچه‌ها میدونید که وضع بسیار بحرانی است، ما نمیتونیم طاقت بیاریم، الان هممون سوار اسبا و شترامون بشیم بریم دیگه، اینجا جای موندن نیست و ما نمیتونیم در این جنگ پیروز بشیم با این وضعی که برای ما پیش اومده. حذیفه میگه که من وقتی ابو سفیان را سوار شتر شد، من یه فرصت طلایی داشتم که یه تیر بندازم و در جا بکشمش، اما یادم افتاد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به من اجازه نداده بودن که همچنین کاری رو بکنم. به هر حال پیامبر حذیفه برگشت پیش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و اخبار رو آورد و پیامبر و مؤمنان خوشحال شدند وقتی که لشکر کفر فرار کرد از اون منطقه و رفت. این یکی از فرصت‌هایی بود که
خداوند متعال به ابو حذیفه داده بود. یعنی یک احیانا انسان یه فرصتی در زندگیش به وجود میاد که با همون میتونه، شون نمیدونید که چه چیزی باعث رضایت الله میشه و چه چیزی باعث این میشه که خداوند از شما در بگذره. ابو حذیفه این فرصت رو غنیمت شمرد و تونست این رضایت الله و رسولش رو کسب کنه. بعد از اون ابو حذیفه در تاریخ اسلام همون رادمردی و شجاعتش رو داشت. بعد از پیامبر در زمان حضرت ابوبکر همچنان و در زمان حضرت عمر همچنان. حضرت عمر خیلی هوای حذیفه رو داشت. حضرت عمر وقتی کسی مثلا وفات میکرد اول میپرسید حذیفه اومده؟ اگر میگفتن بله میومد نماز جنازه رو میخوند، اگر میگفتن ندیدیمش نیست نمیومد، چون که میدونست که حذیفه تنها کسی است که منافقان رو میشناسه و حضرت عمر نمیخواست که نماز جنازه بر روی منافقان بخوره. حتی حضرت عمر اومده بود پیش حذیفه، حذیفه جان، حضرت عمری که مژده بهشت رو از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در همین دنیا گرفته بود، باز هم میترسید، میومد که حذیفه نام من در لیست منافقان نیست. و حذیفه گفت همین سوال تو جواب میدم دیگه، نه پرسی از کسی دیگه، نه تو نیستی. یه روز حضرت عمر بعد از خلافت از حذیفه پرسید که حذیفه جان ببین، در بین این والیان و فرماندارانی که من تعیین کردم از منافقان کسی هست؟ حضیفه مونده بود چه کار کنه، بگه نگه. گفت بله یکی هست. گفت که خب کیه؟ گفت نه دیگه این وظیفه من نیست که به کسی اطلاع بدم و من فقط اسرار رو میدونم و تا پیامبر خدا به من اجازه نمیداد من به کسی نمیگفتم. الان هم که پیامبر خدا نیست من به کسی نمیگم. بعد از مدت خود حذیفه میگن که عمر خیلی زرنگ بود. عمر با زیرکی خودش تونست تشخیص بده که کی هست اون منافقه و اون رو از کار برکنار کرد. و خیلی از عزیزان نمیدونن که حذیفه ابن الیمان بر ما به خصوص بر سرزمین فارس منتی داره، منتی شبیه اون منتی که یا فضیلتی که حضرت عمر ابن خطاب داره، شبیه فضیلتی که سعد ابن ابی وقاص داره. میدونید که حذیفه ابن الیمان سرلشکر سپاه اسلام بود که نهاوند رو فتح کرد، دینوه رو فتح کرد، همدان رو فتح کرد، ری رو فتح کرد. اینها از جمله شهرها و استانهایی بودند که حضرت حذیفه ابن یمان رضی الله عنه در فتح اینها و در نشر اسلام در این شهرها نقش بسیار خوبی رو داشتند. و زندگی افتخار آفرین حذیفه ابن یمان همینطور ادامه پیدا کرد تا اینی که روزهاش به آخر رسید و میخواست از این دنیا وفات کنه. و وصیت بسیار جالبی که برای خانوادهش کرده بود که این که نکنه که بعد از وفات من یک پارچه گران قیمتی رو بگیرید و بیارید منو کفن کنید، نه، یه پارچه بسیار ارزون قیمتی رو من توش بپیچونید. چرا که اگر من در پیش خدا عزیز باشم، خداوند متعال به بهتر از اون منو جزا و پاداش خواهد داد و من ارزشمندتر میشم و نیازی به این پارچه نیست. و اگر خدایی نکرده من پیش خدام عزیز نباشم، اون وقتی عذاب الهی میاد و حتی همین پارچه کهنه بی ارزش هم از من گرفته میشه. این حذیفه ابن یمان بود، انسانی که به ما درس داد که فرصتها بسیار اندکن و شاید برای شما یه فرصتی باشه، فرصت رسیدن به یک هدف بزرگ و یک موفقیت بزرگ، فرصت کمک به یک بینوای درمانده، فرصت کمک به یک بیمار نیازمند، فرصت کمک به دین خدا و برافراختن دین خدا. در جای دین خدا در خطر، شما اونجا مردانه می ایستید و از دین خدا دفاع می کنید. در جای دین خدا به شما نیاز داره، اونجا مردونگی تو ثابت می کنی و با اون توان و قدرت و استعدادی که خداوند متعال داده به دین خدا خدمت کنی. و به ما یاد داد که استعدادهامون رو در مسیر خدمت به دین خدا استعمالشون کنیم. همونطور که حذیفه ابن یمان از حاضر جوابیش،
از تیزهوشیش، از رازدانیش و رازداریش به بهترین وجه استفاده کرد و تونسته بود که بشه وزیر سازمان اطلاعات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و بتونه که مدینه رو در اون وضع بحرانیش کنترل کنه، به حیث اینکه مواظب منافقین باشه که چطور حرکت منافقین چطور هست، رفت و آمدشون با یهودیان، رفت و آمدشون با خارج از مدینه با کی رفت و آمد دارن، که نکنه یک توطئه‌ای تو سرشون باشه و توطئه قبل از اینی که اونها کاری بکنند خنثی بشه. پس هر توانی که داریم، توان و استعدادهایی که خداوند متعال در مسیر آموزش و کامپیوتر و اینا بهت داده، یا نیرو و توان و قدرتی که خداوند داده، یا مال و ثروتی که بهت داده، یا سخنوری و توانمندی سخنگویی به خداوند بهت داده، یا علم و دانشی که خداوند بهت داده، هر چی که بلدی یا یک فن و فوتی بلدی، همه اینها رو باید در مسیر خدمت به دینت و رسیدن به هدفت ازش استفاده کنی. اینها از جمله درس هایی است که ما از حذیفه ابن یمان میگیریم و این هفته رو بیایید اسمش رو بذاریم هفته حذیفه ابن الیمان، هفته به کارگیری تمام استعدادهامون برای خدمت به دین، هفته ای که در اون آموزش میدیم خودمون رو، یک هفته آموزش برای اینی که استعدادهای خودمون رو همشون رو جهت دهی کنیم به سوی خدمت به دین و جامعه، و بعد از اون این روند کاریمون برامون آسون میشه و میتونیم این مسیر رو ادامه بدیم. بیاد نامدار و جاویدنام اسلام حذیفه ابن الیمان، این هفته حذیفه ابن الیمانی رو با هم انشالله تجربه کنیم.